هلو گایز، چطورید؟ خیلی خوش اومدین به پارت ششم، یعنی پارت آخر یونیت 6. توی این پارت آخر قرار براتون چند تا نکته گرامری مهم رو بررسی کنم. Let's dive in. خب گایز، اگر میبینید که یه حالت جزوه مانندی روی صفحه هست، به خاطر اینه که یه نکته‌ای رو براتون آماده کردم. میخوام اینجا اول در موردش خوب صحبت کنم باهاتون، بعد وارد کتاب بشم، وگرنه این جزو پارت‌های گرامریمون نیست. گرامر اون نکته گرامری ریزی هستش که مربوط به صفحه آخر کتاب هست که میریم سراغش. But today's topic is about conjunctions. So what are conjunctions? Conjunctions are those words that we use to connect to clauses or to sentences. For example, because. For example, so, and, however, but, when, and then, until, or till. So these are called conjunctions. Okay, and we are going to learn how to use them in a sentence. In a sentence. So first we have because, which is a conjunction, as I said. And here we have a sentence. She spoke quietly because her parents were asleep. So you see two clauses over here. She spoke quietly, a main clause, a main clause. And here we have another clause which is called subordinate clause. پس چی شد؟ دو تا جمله اینجا پیدا کردم دیگه، درسته؟ یه جمله داریم She spoke quietly، به آرومی داشت صحبت میکرد. Because، چرا؟ چون که، زیرا. Her parents were asleep، پدر و مادرش خواب بودن. دو تا جمله است دیگه، قبول که داریم. اینجا یه جمله دارم She فاعلم، spoke فعلمه، فعل اصلیمه، quietly قید دارم، و جمله دوم Her parents فاعل، were فعل و بعد asleep adjective. درست شد؟ پس چه اتفاقی افتاد؟ دیدم که این بیکازه اومد این وسط نشست، دو تا جمله رو با هم دیگه وصل کرد. اما آیا من میتونم این بیکازه رو داخل هر جمله‌ای بذارم؟ نه. ببینید She spoke quietly، زیرش نوشتم چی؟ Why؟ چرا آروم صحبت میکرد؟ حالا برای اینکه دلیل یا ریزنینگ خودم رو بیارم برای این جمله اصلیم، از بیکاز استفاده میکنم و جمله بعدی در واقع دلیل اون کارمه. پس بیکاز به معنی زیرا و چی رو میاره براتون؟ چی رو نشون میده؟ دلیل انجام یک کاری رو برای شما نشون میده. چون که پدر مادرش خواب بودن. به این جمله اولیه میگیم main clause یا همون جمله اصلی. به این دومیه که بعد از because اومده، یعنی because اولش اومده و بعد جمله دیگه شروع شده، میگیم subordinate clause. subordinate بچه‌ها در معنی لغوی به معنی چیزی که قدرت کمتری داره یا ارزش کمتری داره. خب در مقابل کلاز اصلیمون main clauseی که اینجا داریم، خب قطعا این ارزش کمتر داره. جمله اصلیمون این بوده که اون داشته آروم صحبت میکرده، به آرومی صحبت میکرده، یواش صحبت میکرده، به دلیل اینکه بعد subordinate clause رو داریم. این اسما رو اگر یادم نگرفتید یاد نگرفتیم، یعنی مسئله براتون پیش نمیاد. من فقط میخواستم بهتون بگم که برای یه نکته‌ای که قرار بهتون در آینده بگم، بدونید اینا چی هست، اسمش به گوشتون آشنا باشه. پس because رو داشتیم که یک conjunctionه، یعنی یک کلمه‌ای که دو تا جمله رو به هم دیگه وصل میکنه. چه زمانی میاد؟ موقعی میخوایم دلیل یک کاری رو بدیم. درسته؟ حالا آیا این because فقط باید وسط جمله بیاد؟ نه. Look at this one. Because her parents were asleep, she spoke quietly. So here we have the conjunction because at the beginning of a sentence. Because her parents were asleep، آوردم جمله subordinate clauseم رو که اولش با because شروع میشه آوردم اول گذاشتم. بعد چیکار کردم؟ اومدم یک کاما گذاشتم. درسته؟ یک کاما اومدم گذاشتم و بعد جمله بعد رو آوردم She spoke quietly.
به آرومی صحبت میکرد. پس بله میشه بیکاز اول جملتون بیاد، فقط فرقش اینه که حتما بعد از اینکه جمله اولتون تموم شد شما باید یک کاما رو بذارید و بعد جمله دومتون رو بیارید، همون مین کلازتون رو بیارید. درست شد؟ یعنی شما اول دلیل رو گفتین چون که پدر مادرش خواب بودن آروم صحبت میکرد. معمولا این کارو میکنن که بخوان اون اهمیت اون دلیل رو نشون بدن، بگن به این دلیل بود. اول میان دلیل رو میگن، به این دلیل بود که بنده خدا فلان کار کرد. درسته؟ دلیل این که بیکاز میان اول اینه و وقتی که این کارو میکنید شما هر موقع که یک subordinate clause که من بهتون نشون میدم یه subordinate clause رو میارید اول جمله، بعدش باید یه دونه کاما بذارید و بعد جمله اصلیتون رو بیان بکنید. این برای بیکاز. بریم سراغ یه نکته ریز در مورد because of بگیم which is a two-word preposition. It's a two-word preposition. یعنی یک حرف اضافه دو کلمه‌ایه. Because of دو قسمت داره. حرف اضافه است. این چیه داستانش؟ فرقش با برای چیه؟ یه دونه of اضافه داره دیگه. ببینید تو جمله چجوری استفاده شده. I got there late because of heavy traffic. پس من دیر رسیدم اونجا. I got there late because of heavy traffic. چه اتفاقی اینجا افتاده عملاً؟ اتفاقی که افتاده شما بعد because of جمله دیگه ندارین. شما یک در واقع اسم دارین، یک noun دارین یا یک گروه اسمی حتی دارید، مثل heavy traffic، ترکیب صفت و اسم. پس اگر میخواید بعد because یک اسم یا یک گروه اسمی بیارید، حتما باید یادتون باشه که باید از because of استفاده کنید، نه because. حالا همین جمله رو میخوام because of اول جمله بیارم. چیکار کنم؟ بگم because of heavy traffic، دوباره کاما. ببین چون آوردمش اول جمله دیگه، subordinate clauseمو. به خاطر این دلیل میام چیکار میکنم؟ یه دونه کاما میذارم. I got there late. پس خیلی از دوستان به من میگن که فرق بین because و because of چیه؟ فرقش اینه جفتشون دلیل رو بیان میکنن. because بعدش یک clause، یک جمله کامل میاد، ولی because of بعدش اسم میاد، یک گروه اسمی میاد. درست شد؟ یک noun phrase میاد. این شد از داستان because به عنوان conjunction. بریم سراغ conjunction بعدی which is so. So means پس، بنابراین شما وقتی که میخواین وقتی از so استفاده میکنید که نه دلیل بلکه نتیجه رو بخواید بگید. because برای دلیل بود و so برای چیه؟ اینجا نوشتم result، برای گفتن result. Take a look at this sentence. It was a long journey, so I'm really tired now. It was a long journey. یه سفر خیلی طولانی بود. So بنابراین چیکار کردم در نتیجه این؟ به عنوان result. دلیل نمیخوام بگم، میخوام بگم نتیجهش چی شد. I'm really tired now. الان خیلی خستم. پس دوباره چی میبینم؟ I can detect two clauses in this sentence. The first one is it was a long journey, which is also the main clause. And the second one is a subordinate. دیگه subordinate کامل نمی‌نویسم. Clause. So, that's it. I'm really tired now. و اومدیم این کار رو انجام دادیم. بچه‌ها گفتم برای because میتونم because اول جمله هم میتونیم بگیم اگه یادتون باشه. گفتم فقط فرقش اینه که بعد اگه اول آوردی جمله اول تموم شد کاما رو بذاری بعد این جمله بعدی رو بگی. برای سو همچین حالتی نداریم. سویی که به عنوان کانجانکشن برای به معنی بنابراین استفاده میشه اول جمله نمیتونه بیاد. پس فقط همین حالت داریم و هیچ مشکلی نداره. حواستون هم باشه که یه دونه کاما اینجا پیداش کنم. یه دونه کاما اینجا هست. دورش خط کشیدم براتون. خب بریم چی؟ بریم کنجانکشن بعدی به معنی که هست and. این یکم داستان داره برامون، با اینکه خیلی آسونه فقط یکم گروه بندی داره. داستانش چیه؟ میگه ما and رو میتونیم استفاده بکنیم به معنی و که یا دو تا کلاز رو به همدیگه وصل بکنیم
یا دو تا صفت رو بخوایم در کنار هم قرار بدیم، بگیم فلان چیز و فلان چیز، یا دو تا اسم رو بخوایم کنار هم قرار بدیم، یا دو تا فریز رو بخوایم کنار هم قرار بدیم. چند تا دسته، من 4 تا دسته رو آوردم، بازم چیزای دیگه هست که میشه قرار داد، مثل پریفیکس. حتی پریفیکس ها رو میشه این کار براشون انجام داد، ولی من الان نمیخوام تو این درس اذیتتون بکنم، فقط در همین حد بدونید. توی اولی ببینید داریم I have to shower and eat something first. So I have to shower، یک دونه جمله دومی و eat something first، یه چیزی بخورم اول، یه دوش بگیرم، یه چیزی بخورم اول. درست شد؟ پس بنابراین یه کلاز اینجا، درسته؟ یه دونه کلاز اینجا، یه دونه کلاز اینجا شد ترکیب 2 تا کلاز که با and به معنی و در کنار همدیگه قرار گرفتن. بعدی she is kind and smart، هم مهربونه، اون هست مهربون و باهوش، هم مهربونه هم باهوش. پس مهربان و باهوش. Kind is an adjective. Smart is also an adjective. So we have a combination of 2 adjectives in this particular sentence. She is kind and smart. I received flowers and gifts on my birthday. So what do we have? We have 2 nouns coming one right after the other one. I received flowers, noun, gifts, noun. من دریافت کردم گل و نمیدونم کادو روز تولدم. ترکیب 2 تا اسم. Noun plus noun. My best friend and her mother are Brazilian. خب اوکی. My best friend، این دیگه بچه یک اسم نیست، یه دونه نیست، این ترکیب چند کلمه است، یک فریزه، جمله نیستا، ترکیب چند تا کلمه کنار هم دیگه هستن. My best friend دوستم و مامانش her mother یه فریزه، بیشتر از یه دونه کلمه است، کنار هم دیگه با یک دونه and قرار گرفتن. این مسئله خاصی نداره، نه از لحاظ پانکچویشن و علائم نگارشی، نه هیچ چیز دیگه مسئله خاصی نداره. فقط بدونید که حالتهای مختلفش امکان پذیر هست. بریم سراغ however. However and but both are used to talk about the contrast, to compare two things and to talk about the contrast between them. So the first one is however, and we have a sentence over here. I don't like him, full stop, however, comma, I agree he's a good manager. پس ازش خوشم نمیاد، با این حال گرچه من موافقم که اون یه منیجر در واقع خوبی هست، مدیر خوبی هست. پس چی دارم؟ 2 تا جمله دارم که عملاً از لحاظ باطنی اینا با هم دیگه، از لحاظ معنایی و باطنی اینا در تضادن. They are in oppositions. These 2 sentences are in opposition. How you don't like somebody and you also agree he is a good manager. There are 2 things that are somehow in opposition. So I don't like ازش خوشم نمیاد، گرچه که موافقم، هرچند گرچه موافقم که چیه؟ یک منیجر خوبیه. پس این از طرز استفاده however هست. جمله اول رو تموم میکنید، یه نقطه میذارید، جمله بعدی رو با however، بعد however کاما و بعد جمله، چقدر من دایره کشیدم، جمله بعدی رو ادامه میدید. میبینیم که I don't like him, however نقطه I agree he's a good manager. خب اگر جای دیگه، حالت دیگه از استفاده however رو شنیدید، مثلا یه مدلش هستش که این however مثلا با h کوچیک نوشته میشه یا هر چیز دیگه دیدید، این به دلیل اینه که ما قراره به این مطلب برسیم. اینو بهتون گفته بودم. بنابراین نگران نباشید. فعلا من اینو میخوام یاد بگیرید، هیچ دیگه نمیخوام یاد بگیرید، فقط همینایی که دارم میگم به همین سادگی. 2 تا جمله به هم قراره وصل بشه، دلیل رو میخوای بگی because، نتیجه رو میخوای بگی so، میخواد بگی فلان چیز و فلان چیز and، میخوای بگی که نه با این که فلان چیزه ولی فلان چیز از however، یا حتی از but ساده خودمون استفاده بکنیم. ببینید گفته I love fruit but I'm allergic to strawberries. من عاشق میوه‌ام اما من آلرژی دارم، حساسیت دارم به
به توت فرنگی. دوباره دو تا جمله‌مون با هم در تضاد هستن، این اپوزیشن هستن. این دفعه به جای however از but استفاده کردیم و میبینید که هیچ نه کاما نه نقطه، هیچی نیاز نداره. این but به راحتی اومده این دو جمله رو به هم دیگه وصل کرده. یه نکته داره که الان بهتون میگم. اول به این جمله نگاه کنید. گفتم I wanted to go for a walk, but it rained all day. چه اتفاقی افتاد؟ میگه من میخواستم برم یه پیاده روی اما کل روز بارون اومد. اینجا به چه دلیل ما کاما داریم؟ دلیلش این هست که در جمله بالایی شما فاعلای هر دو جملتون یکی بود. در جمله پایینی فاعل اولی I و فاعل دومی it، یعنی با هم دیگه فرق داشتن. در زمانی که این اتفاق میفته، یعنی فاعل جمله دومی با فاعل جمله اولی فرق میکنه، شما مجبور هستید که قبل but کاما استفاده کنید، بعد but و بعد جمله بعدی. اما اگر فاعلای دو جمله یکی باشه I دیگه نیازی نیست، but پاسخگو هست و گفتیم هم که but به معنی اما و برای نشون دادن تضاد در دو تا جمله هست. این رو نشون میده در واقع بهمون. اینم از but. بریم سراغ when و until. This is the last page and it's very super simple. You cannot believe it. So this conjunction is when. I was asleep when he arrived. So at the time I was asleep, he arrived home. So we use when to talk about the time that something occurred. I was asleep at the time زمانی که یا when he arrived home موقعی که اومد خونه. پس when به معنی زمانی که ما قبلا اینو داشتیم بچه به عنوان چی؟ به عنوان کلمه پرسشی چه زمانی یا همون what time. اینجا دیگه نه، اینجا دیگه داستان فرق میکنه. میگم I was asleep when he arrived home. من خواب بودم زمانی که، چه زمانی نه، زمانی که اون رسید خونه. میتونم when رو بذارم اول جمله؟ بله. When he arrived home، ولی چون اینو آوردم اول کامای یادم نمیره مثل because و بعد I was asleep. درست شد؟ اینم از when. Until داستانش چیه که شما خیلی وقتا till رو میبینید، مخصوصا در spoken language you see till more frequently than until. So until به معنی چیه؟ تا یه جایی، تا یه زمانی، تا کلا تای فارسی خودمونه. ببینیم چه اتفاق افتاده. گفته let's wait here until the rain stops. میگه بیا اینجا صبر بکنیم، اینجا منتظر بمونیم تا زمانی که در واقع باران متوقف میشه. و این دو تا جمله به هم دیگه وصل شدن با آنتیل و هیچ نکته گرامری و پانکچویشن نداره اینجا، نه کاما نه ویرگول نه هیچی. این بود از نکته که من میخواستم اینجا بهتون بگم. در زمینه قطعا میذارمش توی چنل تلگرام ایز انگلیش، اونجا میتونید سرچ کنید و پیدا بکنید. بریم سراغ کتاب. So let's go to the book. We are on page 68, unit 6, the last page. Writing a biography. So it's good to know some things about the word biography, because it consists of actually two parts. The first part is bio, and then we have graphy. The word bio has a Greek origin, which means life. So bio means life. And then we have graphy. Graphy means to write. So a biography is when you write about your life. Biography. So bio, life, graphy, write. They are some roots to know about. They have some Greek kind of actually origin. So by knowing them, you can easily guess the meaning of a word. A biography is writing about your life. So here we have a biography of a multi-millionaire Banway, and we have some linking words like because, so, and, however, but, when, and until. I would like to have it more bigger. Okay, here.
So the multimillionaire Banway. There are some sentences here that are there to be matched, but first we should decide what kind of conjunction should we use for each sentence. But first, let's take a look at here. Banway is an amazing man. When just 17, he was one of the first .com millionaires. So he was very famous on the internet. Everybody searched his name. He was a .com millionaire. دیدین آخر سایت داریم .com. So he was a .com millionaire. Then he lost it all. Now he is a millionaire again. So Banway is a millionaire, or it's better to say is a multimillionaire, as I see. Okay, he became a millionaire when he was just 17 years old, and then he lost it. He was broke, and then after he became a millionaire again. So here we have his biography. In A we have some sentences, in B we have the conjunctions, and in C we have the second part of a sentence, the second clause. So Banway is 37 years old, and he runs a company called Rainmakers. Ban's computer millionaire. He wasn't always so successful. خب چی داریم بچه ها؟ گفته که بن چیه؟ یک کامپیوتر میلیونر کامپیوتره. جمله بعدی چیه؟ He wasn't always so successful. اون همیشه انقدر موفق نبود. بعد دو جمله در تضاد هستن. درسته؟ پس من میتونم از چی استفاده بکنم؟ میتونم از but استفاده کنم اینجا. But یکم آره. But he was not always so successful. As a child, he was dyslexic. He didn't do well at school. بچه dyslexic به کسایی میگن که اگر اشتباه نگفته باشم آره به کسایی میگن که they cannot read and write. They are not genetically and originally able to read and write. آدمایی که تو خوندن نوشتن اصلا مشکل دارن، یه بیماریه. خب این مشکل داشته. He didn't do well at school. و خب نتیجهش این بوده که توی مدرسه عملکرد خوبی نداشته. پس اینجا چی میذارم؟ So درسته؟ He didn't read or write. نمیخونده نمینوشته. He was 9 and his father gave him a computer. خب نمیتونسته بخونه و بنویسه. بعد چرا یهو بگیم چون 9 سالش بوده و پدرش بهش کامپیوتر داده؟ نه. بنابراین 9 سالش بوده؟ نه. و 9 سالش بوده؟ however بوده. اما 9 سالش بوده. زمانی که 9 سالش بوده تا زمانی که 9 سالش بوده. پس نمیتونسته بخونه و بنویسه تا زمانی until he was 9 and his father gave him a computer. تا موقعی که 9 سالش بوده و پدرش بهش کامپیوتر داده. He wrote his first software program. He was 11. پس میگه که نوشته اولین برنامه نرم افزاری خودش رو he was 11. مشخصه دیگه زمانی که when یکم گنده شد اشکال نداره میخوام ببینین خوب. He didn't go to university. به دانشگاه نرفت. At 15 he started his own company. خب میگه که دانشگاه نرفت اما چی زد؟ however at 15 he started his own company. دانشگاه نرفته ولی تو 15 سالگی کمپانی خودشو زده. He first became a millionaire. He was just 17. اولین بار میلیونر شده زمانی که 17 سالش بوده دیگه. پس بنابراین بازم when دارم. He continued to be very successful. ادامه داد به این که خیلی موفق باشه. He was 21.
تا زمانی که 21 سالش بوده. درسته؟ He won a business award in 2000. یک دونه جایزه بیزنسی گرفته، مثلا فکر کنید حالت جشنواره طور بوده. He won، برده در سال 2000. Then in 2001 he lost it all. اما بعدش but then in 2001 he lost it all. 1 year later he started Rainmakers. 1 سال بعد Rainmakers رو در واقع شروع کرده که همون کمپانیش بود. Now he is a millionaire again. خب بنابراین دوباره یک میلیونر until however and so دیگه. So now he's a millionaire. پس در 1 سال بعدش میاد یه دونه کمپانی میزنه به نام Rainmakers و الان دوباره یک میلیونر شده. بچه‌ها شما اگر اودیو 6.16 رو گوش بکنید، چون میدونم که کتاب دارید باید داشته باشید، در واقع اینا رو براتون توی سیدی میگه، میتونید چک بکنید باز دوباره. اوکی؟ اینم از این. بریم سراغ پارت بعدی. گفته که write some notes about someone you know who's successful. Talk to your partner about him or her. So that's what you're gonna do for me in the comment section. Answer all these questions about someone you know who's successful and let me correct your sentences down below here. Down below, okay? So you should answer what's his or her name, what does he or she do, how do you know him or her, was he or she clever at school, how did he or she become successful, did he or she have any ups and downs, have ups and downs یعنی چی؟ یعنی بالا پایین داشتن، دقیقا مثل فارسی. بالا پایین تو زندگیش داشته. When and where do you see him or her? کجا و کی میبینیدش؟ سعی کنید در یک پاراگراف اینا رو کوچولو کوچولو جواب بدید. حالت یک متن بشه، یه جور نباشه برای هر کدوم جواب بدید. در مورد یک کسی صحبت کنید که فکر میکنید که سکسسفول هست. اینو توی سکشن کامنت ها برام بنویسید. میخونم، حتما کنترل میکنم، چک میکنم. کنترل که نه، چک میکنم. و بریم سراغ part 4 which is more important in here. Complete the text about Gabriella with linking words from one. خب قرار اینو دیگه بهمون گفته هر چی که باید بذاری دیگه. My successful cousin Gabriella. Gabriella دخترعموی مثلا یا دختر خاله یا هر چیز موفق من. My cousin Gabriella is only 24 years old. She is already a very successful dress designer. But اما همین الانش هم she's already a very successful dress designer. یک dress designer خیلی موفقه. Gabriella and I played a lot together. موقعی که بچه بودیم. When we were children we were the same age. چون که همسن بودیم. Because آوردمش بالا براتون. Because we were the same age. We also went to the same school. همچنین گفته به مدرسه یکسانی هم رفتیم. We were 18 years old. زمانی که 18 سالش بوده یا تا زمانی که 18 سالش بوده و مدرسهش تموم شده، تا اون موقع until اینا مدرسهشون یکسان بوده. After school we didn't see each other very often. خب از روی گرامرم که بخوام برم، تنها گرامری که یه نقطه میخورد بعد میومد اینجا یه دونه کاما میخورد however بود دیگه. تنها کانجانکشنمون این بود دیگه، however. گرچه که با اینکه اینو مدرسه اینجا رفتن، گرچه بعدش زیاد همدیگر رو ندیدیم. درسته؟ Gabriella was always very artistic. She went to a fashion school in London. پس همیشه خیلی هنرمند و روحی هنری داشته، اصلا آدم هنرمندی بوده. رفته به مدرسه فشن در لندن. ببین قبلش خیلی علاقه داشته، آرتیستیک بوده، بعد رفته تو مدرسه. پس این نتیجه اون اولیه است دیگه. پس results داریم، می‌نویسم so she went to a fashion school in London. I went to Oxford University and studied law.
چرا I wanted to be a lawyer؟ چرا رفتی قانون خوندی، لا خوندی؟ چون میخواستم I wanted to be a lawyer. So because I wanted to be a lawyer. 4 years later, I'm still a poor student. My cousin Gabriella is rich. من دانش آموز بدبختم، اما گابریلا خیلی پولدار شده and famous. She won a major fashion award. یک جایزه فشن خیلی مهمی رو برده. She was just 22. موقعی که 22 سالش بود. Our family is very proud of her. Gabriella and I now have very different lives. الان گفته زندگی‌های خیلی متفاوتی داریم. We don't meet very often. همدیگر هم زیاد نمیبینیم. پس زندگی‌هامون خیلی متفاوت از همدیگه. همدیگر هم نمیبینیم. And we don't meet very often. However, دوباره اول جمله اومد. البته که با اچ بزرگ اگه بذاره. However. درست شد. However, we still stay in touch by email and texting. گفتم ما هنوز با هم در ارتباطیم. Stay in touch یعنی در ارتباط بودن. To stay in touch. حالا توسط مثلا تکست دادن و ایمیل زدن. We still stay in touch by texting and emailing. She is in Milan this week for a fashion show. I love hearing about her life. چرا؟ دوست دادم از زندگیش بشنوه. It is very exciting. چون خیلی جالبه. Because. اینم از این قسمت دوستان و درس 6 رو به آخر رسوندیم. جواباتون رو حتما چک کنین. جواباتون با من یکی باشه. بعد از این ویدیو یه دونه ویدیو لغت قراره بگیرم براتون بذارم. آپلود میشه. حتما اون رو نگاه بکنین. توی پلیلیست Elementary Vocabulary هست. میدونید که هر درس همون میشه یه دونه ویدیو لغت هم براش داریم. حالا مناسب کسانی که میخوان یا توی دوره‌های اسپیکینگ شرکت بکنن که به اون لغات نیاز دارن و تو جلسات اسپیکینگ شرکت بکنن و همچنین برای کسایی که حالا میخوان به هر حال متناسب با اون موضوع درس و گرامری که داشتن یه سری لغات رو هم یاد بگیرن. پس حتما اون ویدیو رو از دست ندیم. بعدش میریم سراغ یونیت 7 و that's it guys. مرسی که تماشا میکنید منو. حتما برام کامنت بذارید، سوالات رو بپرسید. در اینستاگرام و تلگرام و یوتیوب با نام ایز انگلیش میتونید منو پیدا بکنید و ویدیوها رو دانلود نکنید. That's it. Have a good day. See you around.